اگر دلت یک دونات نرم و پنبه‌ای و فوق‌العاده خوشمزه میخواد که خیلی راحت آماده بشه و داخل روغن سرخ نشه، پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو از دست ندید. سلام خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. یه دونات بی‌نظیر آوردم براتون، بریم که با هم درستش کنیم. اول یک عدد تخم مرغ رو داخل ظرف میشکنیم. 70 گرم شکر که معادل 1/2 لیوان فرانسوی میشه رو بهش اضافه میکنیم. یک قاشق غذاخوری خمیرمایه خشک فوری که حدود 10 گرم هست رو هم به همراه 3 قاشق غذاخوری روغن مایع به موادمون اضافه میکنیم و 1 لیوان شیر ولرم معادل 160 میلی رو بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم در حدی که موادمون یه مقدار داخل شیر حل بشه. شیر حتما باید ولرم باشه. اگر شیرتون سرد باشه یا اگر شیرتون داغ باشه باعث میشه که خمیرمایه‌تون فعال نشه و اون بافت عالی که ما توقع داریم رو دیگه به ما نمیده. توی این مرحله وانیل رو هم بهش اضافه میکنیم، حدود 1/2 قاشق چایخوری وانیل. اگر که وانیلتون عطر و بوی خوبی داره نیازه که کمتر استفاده بشه. من حدود 400 گرم آرد رو به این مواد اضافه میکنم. آرد رو از قبل یه بار الک کردم و بعد کم کم به مواد اضافه میکنم و هم میزنم. همیشه توی پخت نونها گفتم که آرد رو هیچ موقع به یک باره اضافه نکنید، چون میزان جذب مایعات آردها با هم متفاوته و اگر همه آرد رو به یک باره اضافه کنید ممکنه باعث سفت شدن و خشک شدن نون یا شیرینی شما بشه. پس آرد رو حتما کم کم اضافه کنید. بعد از اینکه آرد رو اضافه کردید یه مقدار ورز بدید. ببینید همونطور که داخل ویدیو میبینید من آرد رو دارم مرحله به مرحله به موادم اضافه میکنم. ورز میدم تا زمانی که خمیرم یه مقدار خودش رو جمع کنه. وقتی به این مرحله رسید حدود 1 قاشق غذاخوری کره نرم شده که معادل 40 گرم کره میشه رو توی این مرحله به موادم اضافه میکنم. بعد از اینکه کره رو اضافه کردیم مجدد شروع میکنیم به ورز دادن تا زمانی که خمیر ما کاملا لطیف و یک دست بشه. دوستان اگر در ابتدا دیدید که خمیرتون چسبنده است به هیچ عنوان آرد زیاد بهش اضافه نکنید. سعی کنید با صبوری و ورز دادن این لطافت خمیر رو به دست بیارید و چسبندگی خمیر رو از بین ببرید. ببینید من کامل آرد رو استفاده نکردم. داخل ظرفم یه مقدار آرد اضافه اومد. یه همچین خمیری دارم. برای من حدوداً 40-50 گرم از آردم اضافه اومد. خمیر رو میذارم داخل ظرف، روی اون رو میپوشونم، توی یه جای نسبتاً گرم قرار میدم به مدت 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم تا حجم خمیر من 2 برابر بشه. حتما اجازه بدید خمیرتون حجم بگیره. اگر دیدید بعد از 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم خمیرتون 2 برابر نشد اجازه بدید بیشتر بمونه. شاید محیطی که داخلش قرار دادید یه مقدار سرد باشه. همونطور که میبینید من خمیر رو جمع میکنم و روی سطح کارم رو که یه مقدار آرد پاشی کردم خمیر رو قرار میدم. خمیر رو به قسمت‌های مساوی تقسیم کنید. من به 9 قسمت تقسیم کردم و بعد هر قسمت رو به صورت توپک‌های خمیری در میارم و روی سطح کاری که زیرش رو یه مقدار آرد پاشی کردم میچینم. روی خمیرها رو بعد از اینکه به شکل گوله در آوردید با نایلون بپوشونید، یه دستمال روی اونها بندازید و حدود 10 دقیقه تا یه رو بهشون استراحت بدید تا یه مقدار حجم بگیرن. بعد از اون این توپک ها رو بین 2 تا دستتون یه مقدار باهاشون بازی کنید تا اون پف زیادش گرفته بشه و بعد روی سطح کارتون قرار بدید و به ضخامت حدوداً نیم سانت بازش کنید. برای اون حفره‌ای که وسط دونات میخواید ایجاد کنید من از یک ماسوره استفاده کردم. از ته ماسوره رو داخل آرد میزنم و بعد وسط این خمیر رو همونطور که میبینید حفره ایجاد میکنم. این دونات ها رو داخل سینی که از قبل چرب کردیم و کاغذ روغنی پهن کردیم میچینیم. بعد از اینکه تمام دوناتاتون رو به همین شکل در آوردید و داخل سینی چیدید
حتما روی اونها رو یه پارچه نخی پهن کنید که روی دونات های شما در معرض هوا خشک نشن و موقع پخت شکل و ظاهر بدی نداشته باشن. ببینید بعد از اینکه استراحت دادیم، یعنی استراحت بعدیمون انجام شد که حدود 20 دقیقه تا 30 دقیقه شما داخل محیط آشپزخونه استراحت دادید، بعد رومال میزنید. همونطور که دیدید خمیرمون توی استراحت آخر یه مقدار باز دوباره پف کرده. شیر یا یه مقدار شیر و زعفرون که بستگی به سلیقه خودتون داره، با این مقدار یه مقدار دوناتتون رو رومال کنید و داخل فری که از قبل با دمای 180 درجه خوب گرم کردید قرار بدید. مدت پخت بین 15 تا 20 دقیقه هست. هر موقع زیر شیرینیاتون طلایی شد و روش هم رنگ گرفت، نشون دهنده پخت کامل هست و از داخل فر خارج کنید. اگر دیدید زیر دونات هاتون رنگ گرفته اما روی دونات هنوز یه مقدار سفید هست، میتونید 2-3 دقیقه آخر گریل بالا رو هم روشن کنید تا روی دونات های شما هم رنگ بگیره. بعد از اینکه دونات هاتون پخته شد از داخل فر خارج کنید، روی اونها رو با عسل رقیق شده و بادوم خرد شده تزیین کنید. اگر عاشق دونات‌های فوری و خوشمزه بدون استراحت و ورز دادن زیاد هستید، پیشنهاد میکنم که دیدن این ویدیو رو هم از دست ندید. مطمئنم که عاشقش میشید. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.